اون رو میشه چشمابی سینما دونست. پل نیومن مردی بود که پشت اون نگاه آرامش طوفانی از چالش‌های درونی پنهان شده بود. با اینکه اون بازیگری با استعداد بود، اما خیلی ها علت موفقیت اون رو در چشمان آبی رنگ و پر رمز و رازش میدونستن. اون ستاره‌ای بود که با فیلم‌هایی مثل بیلیارد باز، لوک خوشدست و حکم به نماد صداقت و غرور امریکایی تبدیل شد. پل نیومن سالها نقش‌های مختلف رو بازی کرد، اما خودش همیشه در تلاش بود تا حقیقت رو نه فقط در نقش‌هاش بلکه در زندگی واقعیش پیدا کنه. اما علت این که اون همسرش رو با استیک مقایسه کرد چی بود؟ اعتیاد به الکل چه تأثیری در زندگی پل نیومن گذاشته بود و چرا نوشتن کتاب زندگی نامه خودش رو کنار گذاشت؟ سلام رفقا، آرش هستم و امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز قراره وارد زندگی پر فراز و نشیب آقای پل نیومن جذاب، زیبا و دوست داشتنی بشیم. بازیگری که زندگی مرفهی داشتن، اما خاطرات و اطلاعات بسیار جالبی درباره این بازیگر وجود داره که بهتون پیشنهاد میکنم به هیچ عنوان این ویدیو رو از دست ندید. خانم ها، آقایان، این شما و این هم پل نیومن. من در سال 1925 در اوهایو در یک خانواده مرفه به دنیا اومدم. پدرم آرتور یه مرد مهربون و خوش اخلاق بود، یک تاجر موفق تو زمینه لوازم ورزشی. مادرم ترسا همیشه میگفت من چهره و فیزیک خوبی دارم و ممکنه در آینده به عنوان مدل بتونم کاری پیدا کنم. اما پدرم میگفت من باید تجارت خانوادگیمون رو ادامه بدم. بچه که بودم بیشتر به دردسر درست کردن علاقه داشتم تا درس خوندن. من دنبال هیجان میگشتم. اون روزها بیشتر وقتمو یا در مغازه پدرم میگذروندم یا در جلوی آینه در حال ادا درآوردن بودم. در مدرسه معمولی بودم، ولی روحم همیشه سرک میکشید به دنیای دیگه‌ای، دنیای نمایش. شاید مادرم زودتر از همه اینو فهمیده بود. یادمه اولین بار توی مدرسه تو نمایش رابین هود بازی کردم. همه چیز از همونجا شروع شد. وقتی همه تشویقم کردن، توی قلبم یه جرقه روشن شد. مادر پل نیومن چون خودش علاقه بسیار زیادی به بازیگری و هنر داشت، سعی میکرد که پسرش رو هم به این سمت بکشونه و اینجوری شد که آقای پل نیومن وارد عرصه بازیگری و تئاتر شد. نوجوان که شدم هنوز خودم رو پیدا نکرده بودم. عاشق ورزش بودم و یه جورایی وسط همه چیز معلق بودم. از فوتبال آمریکایی تا بیسبال و بازیگری همه چی رو امتحان میکردم. بیشتر از همه از اینکه یکی بخواد وادارم کنه یه مسیر مشخص رو برم بدم میومد. من از دوران کودکیم به فوتبال آمریکایی علاقه‌مند شدم و مطمئن بودم یه روزی تو این رشته قهرمان میشم. تو اون دوران مادرم بیشتر از پدرم تو تربیتم نقش داشت. مادرم همیشه میگفت تو آدم خاصی هستی، فقط هنوز نمیدونی چرا. شاید حق با اون بود. پدرم همیشه دوست داشت وقتی بزرگ شدم مغازه لوازم ورزشیمون رو اداره کنم، اما من آرزوهای بزرگتری داشتم و کار توی فروشگاه برام وسوسه کننده نبود. نیومن یک کاریزمای ذاتی داشت که حتی معلم‌هاش هم نمیتونستن نادیدش بگیرن. اون با چشم‌های روشن و خنده‌های شیطنت‌آمیز انگار همیشه یه قدم از بقیه بچه‌ها جلوتر بود. پل نیومن نوجوان یه انرژی خاص داشت، نه مثل بقیه درسخون بود نه یه ورزشکار درخشان. اون همیشه دنبال چیزی بیشتر از زندگی عادی بود، چیزی که هنوز نمیدونست چیه اما میدونست اون بیرون منتظرشه. سال 1943 وقتی از دبیرستان فارغ التحصیل شدم، جنگ جهانی دوم هنوز ادامه داشت. منم مثل خیلی از پسرای هم نسلم وارد نیروی دریایی شدم و به عنوان بیسیمچی و توپچی هواپیمای بمب‌افکن شروع به خدمت کردم. جنگ که تموم شد برگشتم و با استفاده از امتیازات سربازها رفتم دانشگاه کنین. به خاطر پدرم وارد رشته اقتصاد شدم، اما نتیجه امتحانات رضایت بخش نبود و خیلی زود همه فهمیدن من به درد رشته اقتصاد نمیخورم. همه چیزهایی که دربارش حرف میزدن خشک و بیروح بود، ولی من دنبال چیزی زنده تر مثل صحنه و تئاتر بودم.
تو دوران دانشگاه عضو تیم فوتبال آمریکایی بودم و بیشتر زمانمو در حال تمرین کردن بودم و روز به روز علاقم به این ورزش بیشتر میشد. جالب بدونید پل نیومن به همراه اعضای تیمش با یه تیم دیگه این مسابقه داشتن، اونا رو شکست میدن و بعد از این مسابقه بیرون از زمین با همدیگه درگیر میشن و پلیس میاد همشون رو دستگیر میکنه و آقای پل نیومن از تیم اخراج میشه. اما همین اتفاق نقطه عطفی در زندگی پل نیومن بود، چون باعث شد پل نیومن فوتبال رو کنار بذاره و وارد بازیگری بشه. پل نیومن به خاطر نداشتن علاقه و عملکرد ضعیفش در رشته اقتصاد تصمیم گرفت تغییر رشته بده و در نهایت در سال 1949 در رشته ادبیات و تئاتر فارغ التحصیل شد. اون بعدها به مدرسه بازیگری ییل میره و بعدش وارد اکترز استودیو در نیویورک شد و زیر نظر لی استراسبرگ شروع به بازیگری کرد، جایی که برای اولین بار بازیگری رو به صورت حرفه‌ای یاد گرفت. لی استراسبرگ معتقد بود که نیومن استعداد بازیگری عجیبی داره و میتونه به بازیگری هم اندازه مارلون براندو تبدیل بشه. اما از نظر استراسبرگ پل نیومن بیش از حد زیبا بود و همین موضوع باعث میشد که دیگران مجذوب زیبایی اون بشن، نه بازیگریش. سال 1949 وقتی تو دانشگاه کنین تو اوهایو بودم با همکلاسیم جکی ویت آشنا شدم که اونم بازیگر تئاتر بود و ما با هم ازدواج کردیم. اون موقع یه جوون بودم با کلی آرزو. جکی تو اون روزهای سخت کنارم بود. ما 3 بچه به دنیا آوردیم: اسکات، استفانی و سوزان. اما با گذر زمان به خاطر شغلم و فشارهای زیاد شهرت بین ما فاصله افتاد و در نهایت در سال 1958 از هم جدا شدیم. پل بعدها گفته بود با وجود تمام اتفاقات اما از جکی به خاطر حمایت‌هاش در دوران سخت متشکرم. جالب بدونید تنها پسر آقای پل نیومن یعنی اسکات نیومن در سال 1978 به خاطر مصرف بیش از حد مواد مخدر فوت میکنه. مسیر من آسون نبود. سالها طول کشید تا پام به برادوی باز بشه. تو سال 1953 وقتی 28 سالم بود در یک نمایش به نام پیکنیک بازی کردم. اون زمان خیلی ها نمیدونستن من کیم، ولی همین نقش کوچیک شروع همه چیز بود. بعد از بازی در تئاتر پیکنیک توجه تهیه کننده های هالیوود به من جلب شد و این نمایش سکوی پرتاب من بود. اولین فیلمم جام نقره‌ای بود که تو سال 1954 اکران شد و واقعا فیلم بدی بود، ولی خب اون فیلم در عین بد بودنش در سینما رو برام باز کرد. از همون اول فهمیدم که نمیخوام صرفاً یه بازیگر خوشچهره باشم. دلم میخواست نقش‌هایی بازی کنم که عمق داشته باشن. فیلم جام نقره‌ای مورد نقد تند منتقدین قرار گرفت و آقای پل نیومن اینقدر از این فیلم بدش میومد که بارها برای بازی در این فیلم ابراز پشیمونی کرده بودش. She would have to have your great love for your God. You should be a priestess in your temple, a holy woman. I'm not. Although I try to be a good Christian. اما با همین فیلم بود که چشم‌های هالیوود به سمت این بازیگر چرخید. چهره جذاب، فن بیان تئاتری و نگاه نافذش باعث شد پیشنهادهای دیگه‌ای هم از راه برسه. حضور کوتاه مدت اما تاثیرگذارش در تلویزیون و نقش‌های کوچیک در درام‌های تلویزیونی نیومن رو آماده نقش بزرگ بعدیش کرد. تو اون سالها مارلون براندو بازیگر شاخصی بود که تو هر فیلمی بازی نمی‌کرد و بعد از مرگ جیمز دین هم خلأ یک بازیگر جذاب و زیبا کاملا احساس می‌شد که آقای پل نیومن وارد میدون شد. کسی اون بالا مرا دوست دارد فیلمی بود که مسیرم رو توی هالیوود عوض کرد. واقعیت اینه که این نقش قرار نبود مال من باشه. جیمز دین برای بازی در این نقش انتخاب شده بود، اما اون تصادف وحشتناک همه چی رو تغییر داد. وقتی پیشنهاد به من رسید سنگینی جای خالی جیمز دین رو حس می‌کردم، اما از همون اول فهمیدم که این یه فرصت جدیه. من نقش یک بوکسور به نام راکی گرازیانو رو داشتم که از پایین‌ترین نقطه جامعه اومده بود و تا قهرمانی پیش رفت. پل نیومن برای بازی در این فیلم ساعتها بوکس تمرین کرد، لهجه نیویورکی رو یاد گرفت و سعی کرد گذشته پرتنش این ورزشکار رو به خوبی به تصویر بکشه. بازی این هنرپیشه مورد تحسین قرار گرفت و باعث شد هالیوود یک نگاه جدی‌تری به این هنرپیشه داشته باشه.
sure. Graziano, he's a no-good criminal, a coward, a yellow rat. Remember that. Graziano's the scum of the slums. He'll never... وقتی برای بازی در فیلم گربه روی شیروانی داغ انتخاب شدم میدونستم دارم وارد یک زمین مقدس میشم. نمایشنامه تریسی ویلیامز و کارگردانی ریچارد بروکس. من نقش یک مرد الکلی رو داشتم که درگیر بحران عاطفی و روانیه و با همسرش تنش‌های زیادی داره. الیزابت تیلور هم همبازیم بود. اون یه نیرو بود، قوی، زیبا و باهوش. ما با هم یک زوج خشمگین اما به نوعی در هم تنیده بودیم. No. You've got to. I don't have to do anything I don't want to. You keep forgetting the conditions on which I agreed to stay on living with you. I'm not living with you. We occupy the same cage, that's all. این نقش، این فیلم منو به سطح دیگه‌ای رسوند و باعث شد من برای اولین بار نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول مرد بشم. گربه روی شیروانی داغ نزدیک به 11 میلیون دلار فروش کرد که برای اون دوران مبلغ بسیار خوبی بود. پل نیومن تو این فیلم طیف وسیعی از احساسات رو نشون داد و باعث شد در سال 1959 نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول مرد بشه که نتونست این جایزه رو به دست بیاره. تو سال 1958 با جوان وودورد ازدواج کردم که اونم مثل خودم یه بازیگر بود و برنده جایزه اسکار شده بود. بعد از پایان ازدواجم با جوان شروع یک فصل جدید بود. ما فقط زن و شوهر نبودیم، رفیق، همبازی، هم نفس بودیم و این رابطه بیش از 50 سال ادامه داشت. چیزی که تو هالیوود کم نظیره و ما صاحب 3 فرزند شدیم: الینور، ملیسا و کلیر. خیلی از زوجهای هالیوودی با همدیگه ازدواج میکنن ولی معمولا این ازدواجها خیلی پایدار نیست. اما ازدواج آقای پل نیومن و خانم جوان یکی از ماندگارترین ازدواجهای تاریخ سینماست که تا پایان عمر آقای پل نیومن ادامه داشت. جوان وودورد از جمله بازیگرانی بود که هم در تئاتر و هم در سینما و تلویزیون موفق عمل کرد. بعد از ازدواج با پل نیومن این دو در چندین فیلم مثل تابستان داغ و طولانی و آقا و خانم بریج با هم همبازی بودند و در چند فیلم مثل ریچل و باغ وحش شیشه‌ای که کارگردانش پل نیومن بود جوان در اونها نقش آفرینی کرده بود. البته رابطه پل نیومن و جوان به اون خوبی ها هم که فکر میکنید نیست. یعنی توی ظاهر همه فکر میکنن به به چه زوجی، اما در باطن این شکلی نبود و توی مستندی که از آقای پل نیومن ساخته شده بود و توی شبکه HBO پخش شد نشون داده میشه که آقای پل نیومن الکلی بود، اعتیاد شدید به الکل داشت و یک بار هم به خانم جوان خیانت کرده بود. اعتیاد پل نیومن به الکل به قدری شدید بود که همسرش جوان یک بار اونو بیهوش در حالی که بر اثر سقوط از تخت از سرش خون جاری شده بود روی زمین پیدا کرد و از این دست اتفاقات زیاد افتاده بود. یه بار مجله پلی بوی درباره وفاداری پل نیومن نسبت به همسرش سوالی ازشون پرسید و پل نیومن در پاسخ میگه وقتی توی خونت استیک داری چرا باید بری بیرون و همبرگر بخوری؟ و خانم جوان بعد از شنیدن این مصاحبه بسیار عصبانی شده بود چون احساس میکرد تشبیه شدنش به یک تیکه استیک اصلا کار خوبی نبوده. در واقع علاوه بر این که نیومن یه استیک مثل جوان در خونش داشت اما دست کم یک بار در بیرون همبرگر خورده بود. شان لوی که یک زندگی نامه‌نویس هستش در سال 2009 فاش کرد که نیومن یک رابطه عاشقانه 18 ماهه با یک مدل و بازیگر به نام نانسی بیکن داشته. تو سال 1961 بهم پیشنهاد شد تو فیلم بیلیارد باز بازی کنم. نقش ادی فلسن، یه بازیکن بیلیارد با اعتماد به نفس زیاد ولی یه بازنده واقعی. من اونو بازی کردم، یه آدم که بیشتر از بازی دنبال اثبات خودشه. من برای اینکه در بازی بیلیارد حرفه‌ای بشم میز ناهارخوری خونم رو بیرون گذاشتم و به جاش یه میز بیلیارد گذاشتم و شروع به تمرین کردم و این تمرینات باعث شد من مجذوب بیلیارد بشم.
نکته جالب اینجا بود که آقای ویلی ماسکونی که تو اون دوران استاد بازی بیلیارد بود، حرکات خاص این بازی رو تو این فیلم ایشون طراحی کرد و اغلب بازی رو خود آقای پل نیومن انجام میداد. اما زمانی که یک حرکت خاص میخواستن اجرا بکنن، خود آقای ویلی ماسکونی میومد اون حرکت رو اجرا کرد. بیلیارد باز نامزد 9 جایزه اسکار شد و پل نیومن با بازی درخشانش برای بار دوم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول شد. اما این جایزه در نهایت به مکسیمیلیان شل برای بازی در فیلم محاکمه در نورنبرگ رسید. You don't know what winning is, Bert. You're a loser. Because you're dead inside. And you can't live unless you make everything else dead around you. تو سال 1963 بود که تو فیلم وسترن هاد بازی کردم. هاد یه شخصیت مغرور و بیرحم بود، یه جور ضد قهرمان. بازی کردنش آسون نبود، چون باید هم جذابیتش رو حفظ می‌کردم، هم نشون میدادم که چقدر از درون شکسته است. من نقش پسری خودخواه و سرکش رو داشتم که با پدر اخلاق مدارش در تضاده و این موضوع پدرش رو بسیار آزار میداد. فیلم هاد نشون داد که پل نیومن فقط یک قهرمان خوشتیپ نیست و میتونه شخصیت‌های پیچیده و تاریک رو با ظرافت‌های خاص خودش بازی بکنه. جالب بدونید که آقای پل نیومن از محبوبیت بیش از حد شخصیت هاد تعجب کرده بود و در مصاحبه‌ای گفته بود مردم واقعا نباید با چنین شخصیتی همدلی می‌کردن. Hud, how'd a man like you come to be a son to me? Why, that's easy. I wasn't no bundle left on your doorstep. Wasn't found in no bull run. فیلم هاد نامزد 7 جایزه اسکار شد و پل نیومن برای بازی در این فیلم برای بار سوم نامزد بهترین بازیگر نقش اول مرد شد. اما این جایزه به سیدنی پواتیه برای بازی در فیلم زنبق‌های مزرعه رسید. سال 1967 بهم پیشنهاد شد تو فیلم لوک خوشدست بازی کنم. نقشه کهنه سرباز رو داشتم که در حالت مستی چند دستگاه پارکومتر رو میشکنه و به 2 سال حبس محکوم میشه. لوک آدمی بود که نمیخواست تسلیم بشه، حتی وقتی میدونست نمیتونه پیروز بشه. You hear that? Oh, you hear it? Come on. You're welcome to it, old timer. Let me know you're up there. Come on. Love me, hate me, kill me, anything. Just let me know it. لوک یه شورشی بود، ولی در سکوت یه قهرمان بی ادعا. و من برای بار 4 نامزد جایزه اسکار شدم، اما راد استایگر بود که برای بازی تو فیلم در گرمای شب تونست برنده جایزه بهترین بازیگر نقش اول مرد بشه. پل نیومن تو این فیلم نقش یک زندانی سرسخت رو داره که با قوانین زندان و قدرت مبارزه میکنه و جالب بدونید که شخصیت لوک بعدها الهام بخش خیلی از شخصیت‌های شورشی در سینما شد، مثل شخصیت اندی در فیلم رستگاری در شاوشنگ. تو سال 1969 نقش بوچ کسیدی رو بازی کردم، رهبر یک گروه راهزن، ولی نه اونطوری که فکر میکنید. شخصیتم تو این فیلم شوخ طبع، باهوش و به طرز عجیبی دوست داشتنی بود. بازی کنار رابرت ردفورد اون یه جور جادوی واقعی بود. ما مثل 2 تا تکه از یک پازل بودیم. رابطه من و رابرت یکی از بیادموندنی ترین رفاقت‌های سینمایی شد. Jump first. No, I said. What's the matter with you? I can't swim. فیلم بوچ کسیدی و ساندنس کید نزدیک به $100 میلیون فروش کرد و تبدیل شد به پرفروش‌ترین فیلم سال 1969 و البته این تنها همکاری آقای رابرت ردفورد و پل نیومن نبود، چون اونها بعدها در فیلم نیش دوباره با هم دیگه همبازی شدن. وقتی تو سال 1973 تو فیلم نیش دوباره کنار رابرت ردفورد جلوی دوربین رفتم، حس کردم ما هنوز همون 2 خلافکار خوشتیپ سابقیم. تو این فیلم نقش یک شیاد کهنه‌کار به اسم هنری گاندورف رو بازی می‌کردم، مردی که با ظرافت خاص خودش بزرگترین تلک زندگیشو میزنه. این فیلم نه تنها یکی از بهترین فیلم‌های کلاسیک بود، بلکه با موسیقی فراموش نشدنی و طراحی صحنه بی‌نظیرش تماشاگر رو میبره به دوران رکود اقتصادی. این فیلم نامزد 7 جایزه اسکار شد و این بار من هیچ نامزدی به دست نیاوردم.
پل نیومن با بازی در این فیلم نشون داد که استعداد خاصی در کنترل ریتم، سکوت و انفجار احساسات داره. این فیلم با بودجه 5.5 میلیون دلاری ساخته شد ولی در گیشه 150 میلیون دلار فروش کرد و این یک موفقیت بسیار بزرگ بود. What are the odds? 4-1. Take all of it. با اینکه خیلی از مردم فکر میکنن پل نیومن و رابرت ردفورد در زندگی واقعی هم دوستان بسیار صمیمی بودن، اما اونها در مصاحبه‌هایی گفته بودن که رابطه‌شون بیشتر حرفه‌ای و محترمانه بوده تا صمیمانه. ردفورد در مصاحبه‌ای گفته بود ما با هم خیلی خوب کار میکردیم، اما مثل چیزی که مردم تصور میکردن با هم رفت و آمد نداشتیم و به تعطیلات مشترک نمیرفتیم. سال 1982 بود که در فیلم حکم نقش یک وکیل ورشکسته و الکلی رو داشتم که دیگه چیزی برای از دست دادن نداشت تا اینکه یه پرونده، یه فرصت و شاید یه شانس برای رستگاری سر راهم قرار گرفت. بازی کردن این نقش آسون نبود. درد، خشم و امید یه آدم له شده باید توی چشمهام دیده میشد، نه تو دیالوگ‌هام. کارگردان این فیلم سیدنی لومت بود و فیلم حکم تبدیل شد به یکی از بهترین درام‌های دادگاهی تاریخ سینما. نقش فرانک رو در ابتدا قرار بود آقای رابرت ردفورد بازی بکنه، اما در نهایت این نقش به آقای پل نیومن رسید و پل نیومن برای اینکه این نقش رو بتونه به بهترین شکل تصویر بکشه مدتی رو با وکلای شکست خورده گذرون تا بتونه درک بهتری از ذهنیت و رفتار اونها داشته باشه. این هنرپیشه برای بازی در فیلم حکم برای بار ششم نامزد جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول مرد شد، اما این بار هم نتونست این جایزه رو به دست بیاره و بن کینگزلی برای بازی در فیلم گاندی برنده جایزه اسکار شد. Push me into court 5 days early. I lose my star witness and I can't get a continuance and I don't care. سال 1986 بود که مارتین اسکورسیزی ازم دعوت کرد تا در کنار تام کروز در فیلم رنگ پول بازی کنم که ادامه فیلم بیلیارد باز بود و من دوباره نقش ادی رو بازی کردم. همون بیلیارد باز اما حالا پیرتر شده بود، ولی چیزی تو وجودش هنوز بوی رقابت میداد. این بار باید به یک جوان مغرور به اسم وینسنت بیلیارد یاد میدادم. من بالاخره بعد از سالها تلاش و در سن 61 سالگی و بعد از 6 بار نامزدی جایزه اسکار تونستم برنده جایزه بهترین بازیگر نقش اول مرد بشم. رنگ پول درست 25 سال بعد از فیلم بیلیارد باز ساخته شد و کاملا با قسمت اول متفاوت بود. هالیوودی تر شده بود، ریتمش تندتر شده بود و آقای پل نیومن در نهایت تونست برای بازی در این فیلم جایزه اسکار بهترین بازیگر نقش اول رو به دست آورد و به نظر خیلی ها این یک اسکار دیرهنگام بود. در فیلم درام و کمدی هیچ کس احمق نیست نقش مردی میان سال به نام سالی رو داشتم که با زندگی دست و پنجه نرم میکنه و داستانی انسانی و شیرین درباره خانواده و گذشته زمان داره. این یکی از اون نقش ها بود که نیاز به اغراق نداشت، باید واقعی میموند و من فقط باید خودم رو ول میکردم تو وجودش. حس میکردم که مردم پشت تمام شوخی ها و غر زدن هاش یه قلب تنها رو میبینن. You do. پل نیومن برای بازی در فیلم هیچ کس احمق نیست برای بار 8 نامزد جایزه اسکار شد، اما این جایزه رو به آقای تام هنگس برای بازی در فیلم فارست گامپ باخت. به قول خود آقای پل نیومن این یکی از شخصی ترین شخصیت هایی بوده که بازی کرده و احساس نزدیکی خیلی زیادی بهش داشته. تو سال 2002 تو فیلم جاده‌ای به سوی تباهی بازی کردم و نقش یک پدرخوانده رو داشتم.
کسی که میدونه دیگه داره به پایان میرسه. من تو این فیلم نقشی پیچیده و تراژیک داشتم که به ظاهر سرد و قدرتمنده، اما از درون در حال فروپاشیه. کارگردان فیلم سم مندز بود و بازی من مورد تحسین قرار گرفت و برای آخرین بار نامزد جایزه اسکار شدم، اما این بار برای نقش مکمل، ولی خب نتونستم برنده بشم. Michael, open your eyes. This is the life we chose, the life we lead. And there is only one guarantee. None of us will see heaven. در سال 2005 من برای آخرین بار جلوی دوربین رفتم. اون هم نه برای سینما، بلکه برای یک سریال تحسین شده به نام سقوط امپراتوری. یه جای از مسیر فهمیدم که دیگه نمیتونم اونطور که باید نقش ها رو زندگی کنم. حافظم یاری نمیکرد. انرژی قدیم رو نداشتم. بازیگری همیشه برام جدی بود. نمیخواستم صرفاً حضور داشته باشم. برای همین کنار کشیدم. نه واقعاً، بلکه با رضایت. پل نیومن در سال 2007 اعلام بازنشستگی کرد و در مصاحبه‌ای گفت دیگه در اون سطحی که انتظار دارم نمیتونم کار بکنم. پل بعد از 5 دهه بازی در عرصه تئاتر و سینما در اوج خداحافظی کرد و فیلم جاده‌ای به سوی تباهی عملاً آخرین فیلم بلند این هنرپیشه بود. پل نیومن در سال 2008 و بعد از سالها جنگیدن با سرطان ریه در سن 83 سالگی درگذشت. اطلاعات زیادی درباره مرگ این بازیگر وجود نداره. بعضی منابع اعلام کردن که جسدش سوزونده شده و بعضی هم میگن اون رو دفنش کردن. در هر صورت هیچ قبر یا مکان عمومی مشخصی برای بازدید وجود نداره. رابرت ردفورد بعد از مرگ نیومن گفته بود پل نیومن برای من یک دوست بود، مثل برادر. رابطمون خاص، صادقانه و پر از خنده بود. از دست دادنش مثل این بود که بخشی از خودم رو از دست دادم. پل نیومن اعتقاد داشت مردن بخشی از یه معامله است. مهم اینه وقتی میمیری یه چیزی از خودت به جا بذاری. فراتر از دنیای سینما، پل نیومن نماد نیکوکاری در قرن 20 بود. ایشون کمک‌های مالی بسیار زیادی به مؤسسات خیریه می‌کرد و حتی در سال 1982 یک برندی رو معرفی کرد به نام نیومنز اون که تمام سودش به مؤسسات خیریه می‌رسید. پل نیومن و یکی از دوستانش در سال 1982 سس سالادی رو به نام نیومنز اون رو معرفی کردند و به مرور زمان تبدیل شد به یک برند بزرگ در صنعت مواد غذایی که محصولاتی مثل سس سالاد، سس پاستا، سوپ‌های ارگانیک و خیلی محصولات دیگه‌ای رو تولید می‌کرد و تمام سود حاصل از فروش مستقیما به خیریه اختصاص داده می‌شد که تا زمان مرگ پل نیومن این برند نزدیک به 300 میلیون دلار به مؤسسات مختلف اهدا کرد. این بازیگر چشمابی یک کمپ هم برای کودکان مبتلا به بیماری‌های خاص تأسیس کرد تا بتونن مکانی امن و شاد داشته باشن. نیومن همچنین حامی پرشور حقوق بشر، محیط زیست و عدالت اجتماعی بود. اون بارها از نفوذ خودش برای مبارزه با فقر و گرسنگی استفاده کرد. در نهایت پل نیومن ثابت کرد که فقط یک ستاره واقعی روی پرده سینما نیست. اون یک انسان واقعی بود. کسی که زندگیش تلفیقی از موفقیت هنری و مسئولیت پذیری اجتماعی بود. پل نیومن بین سالهای 1986 تا 1991 گفتگوهای عمیقی با یک نویسنده به نام استوارت استرن انجام داد تا یک زندگی نامه از خودش بنویسه و نشون بده که برخلاف اون چیزی که مردم فکر میکنن زندگی خیلی ایدئال و خوبی نداشته. اما در نهایت در سال 1991 پل نیومن تصمیم گرفت کار روی زندگی نامش رو کنار بذاره. اون نمیخواست به زندگیش به عنوان کالبد شکافی نگاه کنه و احساس میکرد بررسی بیش از حد زندگیش بیشتر به احساس گناه، ناامنی و آشفتگی منجر میشه تا روشن شدن حقیقت.
در سال 2020 این دستنوشته ها در انبار خانوادگی آقای پل نیومن پیدا شد و بعد از ویراستاری در سال 2022 تحت عنوان کتابی به نام زندگی خارق‌العاده یک مرد معمولی به چاپ رسید. این کتاب اون رو هنرپیشه‌ای نشون میداد که از عدم اعتماد به نفس رنج می‌برد و خاطراتش مثل اولین ازدواج و افراط در نوشیدن الکل ذهن اون رو رها نمی‌کنن. پل نیومن همواره خودش رو به خاطر زندگیش سرزنش میکرده، اما با بالا رفتن سن احساس بهتری نسبت به خودش پیدا کرد. پل نیومن احساس میکرده که موفقیت اون صرفاً به خاطر شانس خوشقیافه بودنش بوده. این هنرپیشه امریکایی درباره جمع‌آوری خاطرات خودش گفته بود: میخوام مدرکی به جا بذارم که تکلیف خیلی چیزها رو مشخص کنه، به افسانه‌ای که درباره من وجود داره خاتمه بده و خیلی از اسطوره‌ها رو از بین میبره. مدرکی که زمانی رو که من در این سیاره زندگی میکردم رو با صحت و درستی نشون بده، نه با دروغ. اگرچه اغلب پل نیومن رو به عنوان یک بازیگر میشناسن، ولی جالب بدونید که ایشون عاشق سرعت، رانندگی و پیست بودش و همه چی از سال 1969 و بازی در فیلم برنده یا پیروزی شروع شد که در اون فیلم نقش یک راننده مسابقات اتومبیل رانی رو داشت. این هنرپیشه بعد از این فیلم آموزش رانندگی حرفه‌ای دید و خیلی زود وارد رقابت‌های واقعی شد. نیومن حتی در مسابقات 24 ساعته لیمان شرکت کرد و در سال 1979 به همراه تیمش به مقام دوم رسید. افتخاری بزرگ برای کسی که حرفش سینما بود. اون بعدها تیم اتومبیلرانی خودش با نام نیومن هاس رایسینگ رو راه اندازی کرد و در سنین بالا حتی بعد از 70 سالگی هنوز پشت فرمون ماشین‌های مسابقه می‌نشست. برای این هنرپیشه رانندگی بیشتر از یه تفریح بود. پل اون رو نوعی تمرکز و فرار از شهرت می‌دونست. جالب بدونید پل نیومن در ابتدای کارش با آقای مارلون براندو اشتباه گرفته میشد. یعنی خیلی از طرفدارای آقای مارلون براندو فکر میکردن که مارلون براندو میومدن ازش امضا بگیرن و آقای پل نیومن خیلی ریلکس امضا میکرد، تحویلشون میداد و اونا هم میرفتن. این اتفاق بیشتر از اینکه نیومن رو ناراحت بکنه براش سرگرم کننده بود. اون بعدها در مصاحبه‌ای گفته بود: اگر قرار اشتباه گرفته بشم چه بهتر که با یکی از بهترین‌های دنیا اشتباه بگیرنم. نیومن به عنوان یکی از بازیگرای نسل دوم متد اکتینگ بود و قدرت این هنرپیشه در سکوت، مکث و نگاهش بود. چیزی که در نگاه پل نیومن میگذشت بیشتر از دیالوگ‌هاش صحبت می‌کرد. این هنرپیشه استاد خلق شخصیت‌هایی بود که در مرز بین قهرمان و ضد قهرمان قرار داشتند، چه در نقش یک بازنده در فیلم بیلیارد باز و چه در قالب زندانی طغیانگر در لوک خوش‌دست. پل نیومن به جای اینکه احساسات رو بر سر مخاطب بکوبه، اونها رو در لایه‌های شخصیت پنهان می‌کرد تا تماشاگر خودش اونها رو کشف کنه. در مجموع بازی پل نیومن رو اینجوری میشه توصیف کرد: صمیمی، کنترل شده، انسانی و همیشه صادق. پل نیومن همون دست بازیگرایی بود که با کمترین اغراق بیشترین احساسات رو منتقل می‌کرد. پل نیومن بارها نامزد جوایز مختلف شد و میلیون‌ها دلار ثروت داشت، اما چیزی که از این هنرپیشه جذاب به یادگار موند بیشتر از جوایز و پول بود. اون نشون داد که ثروت و شهرت مانعی برای انسان بودن نیستن. امیدوارم که از تماشای این ویدیو لذت برده باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عشق بهتون. خدا نگهدار.